به نام خدا سلام عرض می‌کنم به دوستان عزیز. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودی. فکر می‌کنم دیگه نیازی به گفتن باشه ما این بار با آموزش ترموکس با شما هستیم و قراره که این آموزش بهترین آموزش چنل بشه و ویوهای زیادی بخوره. خب اول از همه این بگم که ترموکس چیه و کارش چیه. شما توی برنامه‌های برنامه‌نویسی مثل اندروید استودیو یا خود همون ویندوزی که دارید الان استفاده میکنید، توی قسمت CMD کامپیوترتون باید کد بنویسید و یه جورایی برگشته به قبل که دوره های ویندوز های قبلی بوده که شما با ویندوز ها فقط میتونستید کد بنویسید و باید حدود 2000 تا صفحه فقط کد رو حفظ میکرد و مثل الان نبوده که آیکون باشه و شما روش کلیک کنید و کپی کنید و پیست کنید. اینجوری نبوده، باید حتما کد میکنید و الان هم همینطوری شده و شما باید برای هک کردن همونطور که توی فیلم ها دیدید باید کد بزنید و کاریش نمیشه کرد. مثل آیکون نیست که شما روی آیکونی کلیک کنید و هک بشه. حالا ما اصلا این ویدیو در مورد هک نیست و فقط میخوایم کار کردن با ترموکس رو به شما یاد بدیم. ترموکس یک محیط لینوکسیه که بهش میگن لینوکس گوشی و عملکردش مثل کال لینوکس هست و هیچ فرقی نداره. همونطور که میدونی کال لینوکس با پایتون سر کار داره و ترموکس هم همینطوره و با پایتون سر کار داره. خب بعد از اینکه شما ترموکس رو از گوگل پلی دانلود کردید، این آیکون برای شما میاد به نام ترموکس که شما واردش بشید. یک محیط دیگه داره که چند تا نوشته داره و قبل از اینکه وارد این بشید یک اینستالینگ میاد برای شما که باید حدود 10 الی 5 دقیقه، حالا 10 الی 15 دقیقه صبر بدید که این نصبی که داره انجام میشه به صورت کامل انجام بشه. و نکته دیگه این که گفتم که وقتی که شما واردش میشید یک چند تا نوشته بالا داره که شما با دستور کلیر میتونید پاکش کنید. این دستور و شما میتونید پاک کنید. حالا به فرض مثال من یه چند تا الکی مثلا میزنم، میگه که همچین چیزی نیست و حالا من میتونم با دستور کلیر همه اینا رو پاک کنم و توی خود کال لینوکس هم همینطوری هست. خب ما این دستور رو کپی میکنیم و در نظر داشته باشید که ما این کلماتی که الان داریم به کار میبریم رو در کانالمون هم به صورت تکست قرار میدیم و شما میتونید از همونجا کپی کنید و اینجا پیست کنید، همین کاری که ما داریم الان انجام میدیم. این دستورات رو من حفظ هستم ولی به خاطر اینکه حجم ویدیو بالا نره دارم کپی و پیست میکنم، از قبل نوشتم. و شما وقتی که این دستور رو وارد میکنید، حالا بگم این دستور چیه. شما وقتی که میخواید یه کاری رو انجام بدید توی ترموکس باید یه چند تا چیز رو حتما آپدیت کنید و چیزهایی که باید حتما آپدیت کنید همین APT است که شما میتونید توی اینترنت سرچ کنید و در مورد APT که ببینید چیه کلا.
کارش چیه و مخفف چی هست تحقیق کنید و شما وقتی که این دستور رو وارد کنید و اینتر رو بزنید خودش دیگه کاراش رو انجام میده و نیازی به کار کردن دیگه ای نیست. بریم برای دستور بعدی apt upgrade و apt upgrade رو وارد میکنیم این دفعه. من اینجا کپی کنم و اینجا هم پیستش کنم و این رو هم که الان دیدید اینتر کنید یه واین ان میاد که به منظور yes یا no هست، نه خدا. بعد شما وای رو که وارد کنید بقیه کارها رو انجام میده و ما باز هم ثبت میدیم که کارش رو انجام بده. این دفعه این یکم طول میکشه. من اون قبلیه رو قبلا نصب کرده بودم ولی آپگریدش نکرده بودم که الان داره انجام میشه. یکم صبور باشید توی این چیزها و یکم صبرتون رو ببرید بالا. بعد داره کارش رو انجام میده و کلا ترموکس یک محیط بسیار پرسرعتی هم هست. بعد از این کار شما میبینید که توی تکس هم نوشتم هر موقع وای ان اومد شما وای رو بزنید. بعد از این کار شما باید یک چیز رو نصب کنید در ترموکستون به نام تور که فکر کنم تور رو شنیده باشید. الان من فکر کنم تور رو شنیده باشید. نمیدونم حالا چی شد. من یک کلیر بزنم همش رو پاک کنم. شما فکر کنم تور رو شنیده باشید. تور توی دارک وب هست و حالا ما کاری بهمون نداریم و حالا این تور و اون تور خیلی فرق میکنه و کاری به این نداریم. شما با دستور پیکیجی یعنی پکیج اینستال تور کاملا واضحه و نیازی به توضیح دادن نیست. وقتی شما اینتر رو بزنی این یکم طول میکشه و من به خاطر همین که این طول میکشه ویدیو رو پوز میکنم و شما بذاری کامل کارش رو انجام بده دیگه نیازی به گفتن نیست. من ویدیو رو پوز میکنم. خب کارش رو انجام داد و میایم در قسمت پایین. اینجا هم گفتم که هر موقع وای ان اومد شما انجام بدید وای رو انجام بدید و اینجا ما دستور تور رو وارد میکنیم و این هم یکم کارش طولانیه و همینطور که در قسمت سمت راست میبینی 25 شما تا وقتی که به 100 رسید میتونید کارتون رو انجام بدید. حالا من ویدیو رو پوز میکنم برمیگردم بهتون نشون میدم که چه موقع میتونید کارتون رو انجام بدید. همینطور که میبینید در قسمت سمت راست کارش رو انجام داده و 100% شده و اینجا هم گفته که کارم تموم شده و میتونید کارتون رو انجام بدید. و شما بعد از همه این کارها میاید توی قسمت تنظیمات تلگرامتون و من برم و اینجا یک سرچ میکنید پروکسی تنظیمات پروکسی و اینجا افزودن پروکسی رو میزنید. همین اوکیه و توی قسمت سرور اون آی پی رو که من کپی کردم میزنید و اینجا هم
عدد 9050 رو وارد میکنید و تیک رو میزنید و اینجا میبینید که همچین پروکسی برای شما وارد شده و شما میتونید روش بزنید و استفاده کنید. پینگش هم همینطور که دارید مشاهده میکنید 825 هست و سرعت بسیار بسیار بالایی هست و حتی از خود VPN ها هم سرعتش بالا هست. و حالا شما وقتی که این کار رو انجام دادید میتونید برید داخل ترموکستون و اینجا ببینید که اگر حالا شما فیلتر، الان من فیلتر شکنم روشنه و حالا اگر من فیلتر شکنم رو قطع کنم توی ترموکس که برید میگه که آی پی تون چنج شده، ایناها میگه چنج آی پی آدرستون چنج شده، یعنی عوض شده و دیگه حالا کار نمیکنه و شما باید همه این دستورات رو بدون فیلتر شکن بزنید تا بتونه وصل بشه. خب خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید و حتما لایک و کامنت فراموش نشه. اصلا خط اینترنت من پرید و واقعا خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. در چنل تلگرامی ما حتما عضو بشید و همینطور در پیج ما عضو بشید و ما رو دنبال کنید.